به نام خدا. سلام دوستان، دکتر شادمن هستم. امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز میخوام باهاتون راجع به مکمل‌های ویتامینی صحبت کنم. علتی که این موضوع رو انتخاب کردم اینه که خب خیلی از اوقات از من پرسیده شده که چه جور ویتامینی رو بهتر افراد مصرف کنن که سالم‌تر باشن و جلوی یه سری از بیماری‌ها رو بگیرن. علت بعدی هم اینه که خب توی همه فروشگاه‌ها پر از مکمل‌ها و ویتامین‌های مختلفه و همه این ویتامین‌ها رو شما میتونید بدون نسخه تهیه کنید. برای همین فکر کنم خب خیلی مهم باشه یه سری اطلاعات دقیق راجع به این مکمل‌ها در اختیارتون بذارم. پس توی این ویدیو دقیقاً همین کارو می‌کنیم. اول از همه یه توضیح میدم راجع به این که توی چه شرایطی افراد باید از این مکمل‌ها استفاده کنن، این مکمل‌ها چجوری میتونن به ما کمک کنن و مهمتر از همه اینا چه اشخاصی و چه جور مکمل‌هایی این افراد باید مصرف کنن و در نهایت توضیح میدم راجع به عوارض این مکمل‌ها. قبل از اینکه وارد بحثمون بشیم میخوام چند نکته بهتون بگم که توی ذهنتون باشه. اول از همه این که ویتامین‌ها بی‌ضرر نیستن. درسته که خیلی مهمن برای بدن ما و مقدار کمیش خیلی لازمه، ولی مصرف بیش از اندازه‌شون میتونن ضررایی برای ما داشته باشن که خب در آخر این ویدیو بهتون میگم. نکته بعدی این که این بیزنس مکمل‌های ویتامینی و ساختشون و فروششون یکی از پرسودترین بیزنس‌هاست و یکی از علت‌های مهم موفقیت این شرکت‌ها اینه که تونستن به خیلی از مصرف کننده‌ها به غلط بقبولونن که هر چقدر بیشتر از این ویتامین‌ها استفاده کنن تاثیر بیشتری می‌بینن و اینکه این رابطه هیچ سقفی نداره. ولی خب متاسفانه به هیچ وجه اینطور نیست و واقعیت اینه که خب ما اگر بانک ویتامین خیلی مهم هستن، ولی اگر ما اون مقدار مشخص و نرمال رو توی بدنمون داشته باشیم، اون ویتامینا ماکسیمم و تمام تاثیر خودشون توی بدن ما دارن میذارن و ما هر چقدر اون میزان ویتامین توی بدنمون بالا ببریم تاثیر بیشتری توی بدن ما دیده نمیشه. و در ادامه هم توضیح میدم که افرادی که تغذیه نرمال و سالمی دارن به جز یه سری از افراد خاص که توی ادامه بهتون میگم، طبق تحقیقات اکثر اون افراد میزان ویتامین نرمالی دارن. در واقع یعنی اینکه اصلا نیازی به اون ساپلمنت ها و مکمل‌های ویتامینی ندارن. این تاثیرگذاری ویتامین هم من میتونم با این مثال بهتر توضیح بدم. ویتامین ها مثل بنزین میمونن برای ماشین. با اینکه ماشین بدون بنزین حرکت نمیکنه و لازمه که حتما بنزین توش باشه، ولی خب هر چقدر شما بنزین بیشتر توش بریزین ماشین تندتر نمیره. این هم همینطوره توی بدن ما. ویتامین خیلی لازمه، ولی اگر به اون مقدار معمول توی بدن باشه شما هرچی بیشتر بریزین توش بدن ما یه تاثیر خارق‌العاده‌ای توش به وجود نمیاد. و خب همونطور هم که گفتم اکثر افراد طبق تحقیقات کمبود خیلی از ویتامین‌ها رو ندارن. و علتش هم اینه که توی خیلی از کشورها مثلا کشورهای اروپایی، آمریکا و حتی ایران که در حال توسعه است، تغذیه افراد اونقدری مناسب هست که دچار کمبود این ویتامینا نشن. حالا من از ویتامین B به عنوان مثال استفاده میکنم. توی خیلی از کشورهای در حال توسعه و توسعه یافته حتی آردایی که توی فروشگاه هم به فروش میرسه با ویتامین B غنی سازی شده. یعنی که اگر تغذیه شما فقط شامل کیک هم باشه و هیچ چیز دیگه هم نخورید، خیلی سخته که دچار کمبود ویتامین B بشین، حالا از هر نوعش، مگر اینکه دچار یه سری از بیماریایی باشین که جذب این ویتامین رو توی شما دچار مشکل بکنه. خب حالا بریم صحبت کنیم راجع به تاثیر این مکمل‌های ویتامینی توی یه فرد سالم، یه فردی که هیچ مشکل گوارشی نداره و یه تغذیه نسبتاً سالمی هم داره، یعنی که مقدار مناسبی از سبزیجات و میوه استفاده میکنه. متاسفانه، حالا یا خوشبختانه که بیشتر به نظر من خوشبختانه، طبق تحقیقات استفاده از این مکمل‌های ویتامینی هیچ نقشی توی پیشگیری از هیچ گونه بیماری نداره. بازم تکرار میکنم، این توی افرادیه که تغذیه مناسبی دارن و هیچ کمبود ویتامینی ندارن و صرفاً این که داریم راجع به پیشگیری از به وجود اومدن هر گونه بیماری صحبت میکنیم. خب حالا اگر یه فردی طبق آزمایش خون نشون داده شده باشه که کمبود یه نوع ویتامین داره، اینجاست که خیلی مهمه این فرد اون مکمل ویتامینی به خصوص رو مصرف کنه. مثلا یه کمبود ویتامین B12 داره، حتما اون رو مصرف کنه. و توی این افرادی که این مکمل‌های ویتامینی اون تاثیراتی که روشون نوشته، مثلا رفع خستگی، توی این افراد نشون میده خودشو. من توی این ویدیو راجع به علائم کمبود این ویتامینا صحبت نمی‌کنم چون خب خیلی طولانی میشه. ان شاءالله توی ویدیو بعدی این کارو میکنم و حتما سعی کنید که کانال ما رو توی یوتیوب دنبال کنید که اون ویدیو رو از دست ندید. خب حالا در کنار این افرادی که طبق آزمایش خون نشون داده شده که کمبود ویتامین دارن، یک سری از افراد هم هستن که خب طبق تحقیقات طولانی مدت ما میدونیم که به احتمال زیاد یا کمبود ویتامین دارن یا اینکه توی برهه زمانی خاص بدنشون به میزان بالاتری از اون
ویتامین احتیاج داره. تو این افراد هم ما توصیه میکنیم که این مکمل‌های ویتامینی مصرف بشه که خب حالا در ادامه هم توضیح میدم که چه گروه‌هایی هستن این افراد و اینکه خب چه جور ویتامین‌ها رو باید مصرف کنن. اولین گروهی که ما اصلا راجعش باهاتون صحبت کنم خانمایی هستن که یا قصد بارداری دارن یا اینکه توی رده سنی هستن که توانایی بارداری براشون وجود داره. مهمترین مکملی که این خانم‌ها باید مصرف کنن ویتامین فولیک اسید یا B9 هست. دو تا هر جفتشون یکیه، فقط اسمای متفاوتیه براشون. ادعاش اینه که این ویتامین نقش بسیار مهمی توی شکل‌گیری صحیح نخاع کودک داره و اگر خدای نکرده مادر کمبود این ویتامین داشته باشه کودک دچار مشکلات خیلی بزرگی میشه. این تاثیرات منفی روی نخاع کودک توی هفته‌های اولیه بارداری اتفاق میفته که خب توی اون مقطع اکثر خانم‌ها اصلا نمیدونن باردار هستن. برای همینه که توصیه میشه که خانمایی که توی اون رده سنی هستن که میتونن باردار بشن به طور معمول از اون ویتامین استفاده کنن. بعد از اینکه این خانم‌ها باردار شدن خب یه سری از مکمل‌های دیگه هم باید مصرف کنن، ولی خب توصیه اصلی اینه که این کار رو تحت نظر پزشک انجام بدن. گروه بعدی که لازم از این مکمل‌ها استفاده کنن افرادی هستن که دچار مشکلات گوارشی هستن که خب شامل افرادی میشه که دچار بیماری سلیاک هستن، بیماری‌های التهابی روده مثل کرون دیزیز یا آلسراتیو کولایتس و یه بیماری دیگه به اسم پرینیشس آنیمیا و یا اینکه سابقه انجام عمل برداشت معده یا روده رو داشته باشن. این افراد معمولا دچار کمبود خیلی از ویتامین‌های مختلف میشن، مثلا ویتامین‌های B و نیاز دارن که از مکمل‌های متفاوتی استفاده کنن. ولی خب بهتره این کارو تحت نظر پزشک تغذیه انجام بدن. یه توضیح کوچیکی هم بدم راجع به پرینیشس آنیمیا که خب یه جور کمخونیه و علت اصلیش هم اینه که این افراد یه بیماری خودایمنیه که خب نمیتونن ویتامین B12 رو جذب کنن. گروه بعدی که مثلا بهش اشاره کنم که ممکنه دچار کمبود ویتامین بشن افرادی هستن که رژیم غذایی سخت و محدود دارن، به طور مثال افرادی که رژیم غذایی ویگن دارن. این افراد هیچ طور تولیدات حیوانی رو مصرف نمی‌کنن، نه تخم مرغ، نه شیر، گوشت و ماهی و مرغ و اینا که اصلا. و رایج‌ترین نوع کمبود ویتامین هم توی این افراد ویتامین B12 و D هست که خب لازمه که از مکمل‌های B12 و ویتامین D حتما مصرف کنن. گروه بعدی که به احتمال زیاد ممکنه کمبود ویتامین توشون باشه افراد مسن هست. علت ازش اینه که خب این افراد هی که سنشون بالاتر میره تغذیه‌شون محدودتر میشه و در کنار این کمتر بیرون میرن و همه اینا باعث میشه که کمبود ویتامین D رایج‌ترین نوع کمبود توشون باشه و لازمه که حتما از ویتامین D استفاده کنن. یه سری نکته‌های دیگه هم راجع به ویتامین D بهتون بگم. طبق تحقیقات هرچند هم ضد و نقیض توی یه سری از کشورها نشون داده شده که حتی افراد جوون هم تقریبا حدود 40% دچار کمبود ویتامین D هستن. این در کنار واقعیتی که خب ویتامین D نقش خیلی مهمی توی سالم‌تر بودن ما داره باعث شده که توصیه بشه حتی افراد جوان‌تر هم که طبق هیچ گونه آزمایشی نشون داده نشده که کمبود ویتامین دی دارن اونها هم مکمل ویتامین دی مصرف کنن. نکته این که اون افراد جوونی که دچار کمبود ویتامین دی شده بودن افرادی بودن که اکثرشون اضافه وزن زیاد داشتن و در کنار اون فعالیت خارج از خونه کمتری داشتن. خب این تمام گروه‌های از افرادی بودن که به احتمال زیاد ممکنه توشون کمبود یه سری از ویتامین‌ها وجود داشته باشه و لازمه که از اون مکمل‌ها استفاده کنن. اگر جزئی از این گروه افراد نیستین به احتمال بسیار بالا دچار هیچ گونه کمبود ویتامینی نیستید، مخصوصا اگر تغذیه مناسبی داشته باشید و این یعنی که شما هیچ سود خاصی از استفاده کردن از این مکمل‌ها نخواهید برد. خب همونطور که گفتم ویتامین‌ها بی‌ضرر نیستن. حالا بریم صحبت کنیم راجع به ضررهایی که مصرف بیش از اندازه این ویتامین‌ها میتونن برای ما داشته باشن. وقتی بحث سر عوارض مصرف بیش از اندازه این ویتامین‌ها میشه توجه ما باید بره بیشتر به سمت اون ویتامینایی که محدود در چربی هستن. ادعاش اینه که این ویتامین‌ها وقتی میزانشون از سطح نرمال بالاتر بره بدن ما نمیتونه به راحتی اونا رو دفع کنه و توی بدن ما میمونن و دچار عوارضشون میشیم. این ویتامین‌های محدود در چربی 4 تا هستن: ویتامین A، D، E و K. از بین این 4 تا ویتامین 2 تاشون هستن که خب باید خیلی مواظبشون باشیم. مهمتر از همه ویتامین E هست. توصیه‌ام اینه که خب اگر طبق آزمایش نشون داده نشده که شما به ویتامین E احتیاج دارید اصلا اون رو مصرف نکنید. علتش اینه که نشون داده شده مصرف بیش از اندازه ویتامین E باعث نارسایی قلبی میشه. مورد بعدی ویتامین A هست، مخصوصا نوع رتینول. علتش هم اینه که مصرف این ویتامین توی خانم‌های باردار باعث تاثیرات منفی روی کودک میشه. برای همین توصیه اینه که
تمام خانمایی که توی سنین بارداری هستن به هیچ وجه از این ویتامین استفاده نکنن، مگر اینکه طبق آزمایش دچار کمبود این ویتامین شدن و اگر لازمه که از این ویتامین استفاده کنن طبق اون آزمایش، لازم هست که حتما از 2 روش جلوگیری از بارداری استفاده کنن. این باید به شما حتما نشون بده که چقدر این ویتامین میتونه خطرناک باشه. خب حالا بریم راجع به دسته دوم ویتامینا صحبت کنیم، ویتامینایی که محلول توی آب هستن. این ویتامینا جنبه مثبتی دارن، اینه که خب بدن ما خیلی راحت‌تر میتونه مقدار بیش از اندازه اونها رو دفع کنه از طریق ادرار، برای همین یه خورده ریسکشون کمتره. ولی خب این معنیش این نیست که بی ضرر نمیتونن باشن. به طور مثال ویتامین C که محلول در آب هست، تمام ویتامینا به غیر از ویتامین A, D, E و K محلول در آب هستن. ویتامین C هم یکیشونه. به طور مثلا مصرف بیش از اندازه این نشون داده شده که میتونه منجر به سنگ کلیه بشه. پس این ویتامینا رو بیش از اندازه مصرف نکنید. خب قبل از یه بحث رو تمام کنیم، یه چند تا نکته واسه راجع به مولتی ویتامین بهتون بگم. نکته اول این که خب یکی از مشکلات سر مولتی ویتامین اینه که خب یه تعریف دقیقی راجع به این ویتامینا وجود نداره، این مکمل‌ها وجود نداره. یعنی که مولتی ویتامینی که شما از یه فروشگاه می‌خرید ممکنه اصلا درصد همه ویتامیناش با یه مولتی ویتامین دیگه کاملا فرق کنه. نکته بعدی اینه که خب طبق تحقیقات نشون داده شده که وقتی همه این ویتامین رو شما توی یک قرص قرار میدین، مصرف این باعث میشه که یه سری از ویتامین‌ها توی اون قرص جلو جذب یه سری از ویتامین‌های دیگر رو بگیره و همه اینا در کنار هم باعث شده که طبق تحقیقات نشون داده بشه که مصرف روزانه این مولتی ویتامینا سود به خصوصی برای افرادی که کمبود ویتامین ندارن نداشته باشه. ولی خب در این حال باز دوباره طبق تحقیقات ضرر خاصی هم در رابطه با مصرف روزمره و طبق دستور مصرف همون مولتی ویتامین نشون داده نشده باشه. برای همین توصیه رسمی اینه که خب اگر واقعا دوست دارین یه چیزی مصرف کنید، همین مولتی ویتامین رو میتونید مصرف کنید اگر اون دستور مصرفی رو رعایت میکنید. مثلا اگر یه دونه توصیه شده در روز مصرف کنید، همون یه دونه رو مصرف کنید. ولی خب با اینکه ضرری نداره، به احتمال زیاد سود خاصی هم شما نخواهید دید. خب به پایان بحث طولانی امروزمون رسیدیم. خیلی عذر میخوام که ویدیومون خورده طولانی شد، ولی خب دیگه گفتم خیلی مهمه که راجع به اینا صحبت کنیم. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه، مفید دونسته باشید. لطفاً این ویدیو رو با دوستاتون به اشتراک بذارید، چون ممکنه سوال خیلی از اونها هم باشه. اگر سوال یا پیشنهادی دارید حتما بهم بگید، میتونید زیر این ویدیو کامنت بذارید یا از طریق ایمیل بهم بگید. خیلی خوشحال میشم نظرتون رو بشنوم. تا ویدیو بعد، خدا نگهدار.